با نام یاد خدا شروع میکنیم درس خدا امروز از برنامه مایکروسافت آفیس از بخش ورد. قسمه که شما معرفی هستین ورد کدام تعریفی خاصی نداره. گفتیم ورد یکی از برنامه مایکروسافت آفیس می باشه که به خاطر نوشتن اخبار، مجله، کتب، جدول ها و غیره از آن استفاده میشه و تخلص برنامه ورد DOCX می باشه. خب پیش از اینکه ما شما برنامه ورد کار کنیم میم طریقه باز کردن برنامه ورد کار میکنیم. طریقه باز کردن برنامه ورد قرار ذیل است، مثل که ما شما دیگه برنامه را استفاده میکنیم. خب میم در طریق اول میم استارت آل پروگرامز، در اینجا داریم ما مایکروسافت آفیس 2013. در صورتی که شما آفیس در کامپیوترتون نصب کنین در این بخش ظاهر میشه. در صورتی اگه آفیس در کامپیوتر شما نصب نباشه نمی باشه آفیس. درست است؟ بالای مایکروسافت آفیس کلیک میکنیم. در اینجا ما چرا انتخاب میکنیم؟ در بخش اول ورد 2013 بالاش کلیک میکنیم، بر ما به یالت باز میکنیم. این طریق اولش است که ما میتونیم برنامه ورد باز کنیم. طریق دوم برنامه ورد که ما میتونیم باز کنیم میم در این بخش دستر نوشته میکنیم و ورد این طرف فشار میتیم بر ما باز میکنه. طریق سوم که میتونیم ما برنامه ورد باز کنیم، طریقای زیادی وجود داره. ویندوز لوگو را همراه آر فشار بدیم صفیرا بر ما ظاهر میشه. اگر ما میم دی اینجا نوشته میکنیم ورد سعی کنیم بر ما باز نمیکنه تا وقتی که ما نوشته نکنیم وین ورد. اصلی نام برنامه ورد چی میباشه؟ وین ورد میباشه. خب بیالت ما آمدیم وین ورد نوشته کنیم، حالی که این طرف فشار بدیم بر ما باز میکنه. این طریق سوم است که ما میتونیم برنامه ورد باز کنیم. میخوایم یک طریق باز کنیم برنامه ورد که بر ما وقت ما را نگیره. خب برنامه ورد بیالت باز است. خب مثل که دیگه برنامه را می آمدیم ما شارکت تعیین میکنیم. استارت آل پروگرامز مایکروسافت آفیس 2013 ما میم دی بخش ورد 2013 کلیک کنید. خب براتون باز میکنه. از ماوس کامپیوتر میم رایت کلیک اوپن نمیگه میم د پراپرتیز، برای این میم شارکت تعیین میکنیم. خب فعلا شارکت ازی کنترل آلت وقتی که همراه دبلیو ما فشار بدیم بر ما چرا باز میکنه؟ برنامه ورد باز میکنه. این اختیاری است، شما میتونین هر دکمه که خودتان تعیین میکنین همون دکمه را تعیین کنین. مثلا ما میم کنترل آلت همراه پی فشار دادیم بر ما برنامه ورد باز کنه. این رو اوکی میگیم، اینم اوکی. حالا سعی کنترل آلت همراه پی شما فشار بدین مستقیم برتان برنامه ورد باز میکنه. ببینید بیانات برنامه ورد اینجا برای ما شما باز شده. خب طریقه زیادی وجود داره. یا میخوایم برنامه ورد آیکن شما در بخش تکس بار اضافه کنیم، میم در بخش استارت آل پروگرامز مایکروسافت آفیس 2013 میم رایت کلیک اوپن نمیم میم دی بخش پن تو تکس بار. هر وقت نیاز بود میتونید شما از اینجا استفاده کنین. خب میم برنامه ورد به حالت ما شما باز میکنیم. خب در این بخش داریم ما بلانک داکومنت. اگر خواسته باشیم ما یک صفحه کاملا جدید ایجاد کنیم، بالای بلانک داکومنت کلیک میکنیم، میبینید بر ما کاملا یک صفحه جدید ایجاد کرد. خب این بخش های برنامه ورد ما شما معرفی میشیم. خط بالا رو به نام تایتل بار یاد میکنیم. این رمیش در برنامه خواندیم که خط بالا رو به نام تایتل بار یاد میکنیم. وظیفه تایتل بار همین است، چیزی که ما سیو میکنیم، چیزی که اوپن میکنیم بر ما نامش نشان میده این بخش. و این قسمت به نام کویک اکسس تولبار یاد میگیم. بعض چیزا رو میتونیم در این قسمت اضافه کنیم و به صورت کویک یعنی به صورت سریع میتونیم استفاده کنیم. این قسمت به نام کپشن بتون یاد میگیم. یکیش من نمایش میکنم، ببینیم صفحه ما رو من نمایش کرد یعنی پنهان کرد. دوباره کلیک میکنیم بر ما نمایش میده. رستور داون میکنیم، صفحه ما رو خرد میسازه. دوباره ماکسیمایز میکنیم، بزرگ میسازه. کلوز میکنه صفحه ما رو. قسمتی که میبینید را به نام رایبون یاد میکنیم. البته منظوری ما از رایبون ها ای است که یار تمامش به نام رایبون یاد میکنیم. مثلا بیایم در این بخش رایبون ها رو میگیم مثلا هاید کن. ببینید هیچ چیز براتون نشان نمیده. در اگر موارد در کامپیوترتون میتونه مشکل ایجاد میشه در برنامه ورد. درست است؟ شما میتونید دوباره در این بخش بیاین میگین تبایش نشان میده یا مثلا صرف بخشایش اگه وقت براتون نشان میده. ما میخوایم تمام کماندهاش بر ما نشان میده. دوباره اینجا کلیک این شارکتش در این بخش است. دوباره پس کلیک این دوباره براتون تنظیم میشه. گفتم این قسمت به نام کویک اکس تولبار یاد میکنیم. بعد شما رو میتونیم به صورت در اینجا اضافه کنیم و به صورت سریع اضافه کنیم. یا را به نام منیو بار یاد میکنیم. هر کدام از یک تب است، یک بخش است که ما شما یا را
میخوانیم. یعنی هر کدام از یک منیو است، یعنی یک تب است که ما شما یا را معرفی میشیم. یا را به نام کمند یاد میکنیم. هر کدام از یک کمند است یک بخش است، مثلا بخش کلیپ بورد است، بخش فونت است، بخش پاراگراف است، بخش استایل است. هر کدام از یا یک کمند است، یک بخش است. و دیگه در این بخش ما داریم اسکرول بار. این به نام اسکرول بار یاد میگیم که توسط اسکرول بار ما میتونیم پایین و بالای صفحه انتقال کنیم. خب این به نام اسکرول بار یاد میکنیم. گفتیم توسط اسکرول بار ما میتونیم پایین و بالای صفحه ما انتقال کنیم. و یک قسمت به نام استاتس بار یاد میکنیم. میتونید شما از اینجا صفحه تان دور و نزدیک کنین. حالتهای صفحه را میتونیم ما تعیین کنیم. و همچنان یک کاربرد دیگه استاتس بار همی است که تعداد صفحات ما را نشان میده. فعلا چند صفحه داریم ما؟ یک صفحه داریم. مثلا ما نوشته میکنیم به نام پاکستان و ایران مثلا موضوعی ماست. این یک صفحه است. درست است؟ ما مثلا این را کپی میکنیم، پیست میکنیم. حالا میبینیم تعداد صفحات ما را چند صفحه داریم ما؟ 5 صفحه داریم. تعداد صفحات ما رو نشان میده. خب بیایم در بخش فایل. اولین بخش را که ما معرفی میشیم در اینجا بخش نیو است. نیو به خاطر ایجاد کردن یک صفحه جدید استفاده میشه. اگر ما نیاز داشته باشیم به یک داکومنت جدید، یعنی یک صفحه جدید ما نیاز داشته باشیم، مثلا ما یک چپتر است بالاش کار میکنیم اما ما در یک صفحه جدید میخوایم پوش از را دیزاین کنیم. درست است؟ ما بالاخره نیاز داریم به یک صفحه جدید. به خاطر ایجاد کردن یک صفحه جدید ما میایم در بخش فایل، بخش نیو. در اینجا داریم بلانک داکومنت. بلانک داکومنت به خاطر ایجاد کردن یک صفحه سفید استفاده میشه. بالای بلانک داکومنت کلیک میکنیم، ببینید مستقیم بر ما یک صفحه جدید ایجاد کرد. اما او صفحه ما از بین نرفت، در اینجا قرار گرفت به خاطر که ما یک صفحه جدید ایجاد کنیم، یک کار جدید انجام میدیم ما. درست است؟ خب ما میایم در این بخش از راه مختلف شما میتونید صفحه جدید ایجاد کنید. گفتیم این بخش به نام کویک اکس تول بار یاد میکنیم. میتونید در اینجا نیو را اضافه کنیم. تک مارک نیو را غیر فعال کنیم، سعی کنید از این بخش از بین میره یا اوپن. ما میایم نیو را اضافه میکنیم. هر وقت بالای نیو در اینجا شما کلیک کنید مستقیم براتون صفحه جدید ایجاد میکنه، یعنی به شکل کویک. اگر ما میآمدیم اولا بخش فایل، میآمدیم بخش نیو، از این صفحه جدید ایجاد میکنیم، کمی وقت ما را میگیریم. خب بدونی از این شما میتونید از دیگر راهی که میتونیم صفحه جدید ایجاد کنیم، مثلا این موضوع ماست، از طریق شارکت هم میتونید شما صفحه جدید ایجاد کنید. از طریق شارکت همی از کنترل امرای ان شما فشار بتین، بازم میتونید شما صفحه جدید ایجاد کنید. خب بریم در بخش نیو. دیگه در این بخش داریم یا را به نام تمپلیت یاد میکنیم، یعنی صفحات آماده شده است. میشه مثلا شما در بعضی موارد از این صفحات نیاز پیدا میکنید، مثلا مثل سی وی است یا تمپلیت است، یعنی صفحات آماده شده هستند. مثلا اینجا سی وی است دیزاینش. اگر ما بیایم به حالت دیره دیزاین بتیم وقتی ما را میگیره. درست است؟ ببینید به حالت خودش تمپلیت است، دیزاین پیش ساخته و آماده است. مثلا در اینجا سی وی میاین شما تمام مشخصاتتون اضافه میکنید. اگر ما گفتیم به حالت دیره دیزاین میدادیم وقتی ما را میگیره. میتونید در بعض موارد شما از تمپلیت های آماده استفاده کنید. مثلا اسکیل مهارت هایتونه، چیزایی که شما یاد دارین، مثلا میگین ویندوز یاد داریم، ما دیگه چرا یاد داریم؟ ام اس ورد یاد داریم، مثلا دیگه ام اس ورد، مثلا ام اس اکسل، ام اس اکسس و به میالت دیگه برنامه. اسکیل مهارت هایتان می اکسپریانس، تجربه کاریتون در کجا کار کردین، مثلا در کدام کمپانی، در کدام تاریخ شروع ختمش، خود از یاد تمامش پیش ساخته است. شما فقط نشته کردن به ایژوکیشن، تحصیلات تان از مکتبی که فارغ شدین، دیگه مثلا کدام تاریخ بود، چقدر نمره گرفتین. درست است؟ تمام از آماده است. یا مثلا دی بخش دیگه بخشایی که شما یاد دارین، مثلا ایمیل آدرستان میین، آدرستان، وبسایتتون، نامتون اینجا درج میکنین. دیگه مهارتایی که دارین کلش شما میین. مثلا اینجا کامپیوتر اسکیل نوشته میکنین، مثلا شما کامپیوتر اسکیل مهارتای در کامپیوتر شما میین. مثلا دی بخش نوشته میکنین لنگویج اسکیل،
کدام زبان ها رو شما یاد دارین. هر بخش را که یاد دارین فقط تمپلیتش هست، شما اضافه کردن میریم دیگه. خب بریم در بخش نیو. به بخش دیگه داریم ما دیگه سی وی ها را مثلا میتونید مثلا از دیزاین ها استفاده کنیم. خب ریپورت آوردیم. خب رسیم یوم سی وی اس، یوم سی وی اس مثلا اینی سی وی را نیاز داریم دیزاینش. خب در اینجا شما مو اوبجکتتان چیزایی که مثلا نیاز هستی می اکسپریانس تجربه کاریتان میگین دی بخش، مثلا ایژوکیشن تحصیلاتتان میگین به حالت یک دیزاین دیگه است. نامتان میگین مثلا اینجا نوشته میکنیم ما نوشته کنیم کمال. جاب وظیفهش دیگه چیزاشی رو میتونین شما یا رو باز از بین ببرین، چیزایی که نیاز ندارین. درست است؟ یا نیاز نیست، هر چیزی که نیاز نیست شما میتونین این رو از بین ببرین. هر تغییراتی که میتونین اختیاری است. یا مثلا اینی بخش در ابجکتیو مین مثلا امی سی وی رو به خاطر پیشنهادتان دمو دفتر می مثلا من این قسمت هستم دینی بخش ها دسترسی دارم، کل مشخصات در اینجا میگن شما. هدف ما چی است؟ از تمپلیت است. یعنی اینجا مثلا تلفنتون میگین، شمارهش، ایمیل آدرستون، وبسایتتون. یعنی منظوری ما هدف اصلی ما سر چی است؟ سر تمپلیت است، دیزاین های آماده است. یا مثلا بیم دی بخش نیوزلیتر است، میتونید شما از این دیزاین استفاده کنین. اگر ما بیم بیار در دیزاین میتونید وقتی ما را میگیرن. شما میتونید این را ادیت کنین، یعنی خودتون میتونید برای از این تغییرات وارد کنین. مثلا نوشته میکنیم خبر تازه، میتونید مثلا این را میدید کنید. نوشته میکنیم مثلا صدای آزادی. میتونید شما این را تغییر بدین، مثلا هر متنی که نیاز است شما خودتون این را ادیت کنید. یک اخبار است، دیزاین اخبار است، میاره روزنامه. یک بار پریویو میکنیم بیالا. درست است؟ اگر ما میابدیم بیالا دیر دیزاین میکردیم وقتی ما را میگیریم. خب میتونید شما از تمپلیت های آماده استفاده کنید. خب بین دی بخش دیگه داریم اوپن به خاطر باز کردن فایل هایی که ما قبلا ذخیره کردیم استفاده میشه. مثلا بیایم این را یک بار سیو میکنیم در کامپیوتر. بیایم مثلا روی دسکتاپ کامپیوتر به نام خبر جدید سیو شد. خب میم کنترل ان صفحه جدید میگیریم. گفتیم اوپن به خاطر باز کردن فایل هایی که ما قبلا در کامپیوتر خود ذخیره کردیم استفاده میشه. بالای اوپن کلیک میکنیم. در اینجا ما رسنت داکومنت داریم، فایل هایی که ما اخیرا کار کردیم بالاش. در اینجا تمامش لیست میشه. اون چیزی که شما میخواین اوپن کنین اگر در این لیست بود شما میین از این بخش را اوپن میگین. در صورتی که در این لیست نمی باشن میین در این بخش، در بخش کامپیوتر در اینجا رسن فولدر است. بعضی آدرس های پیش ساخته است. اگر میخواین تمام آدرس های کامپیوترتون شما دسترسی پیدا کنین بالای براوز کلیک کنین یا که بالای خود ما کامپیوتر کلیک کنین. میین بالای براوز کلیک میکنین تمام از این آدرس های کامپیوتر است. از کجای کامپیوتر شما میخواین فایلتون اوپن کنین. مثلا از روی دسکتاپ کامپیوتر ما می انتخاب میکنیم به نام خبر تازه. اینو میم اوپن میگیم. شارکت اوپن میشه کنترل امرای او. میتونید شما از طریق شارکت هم استفاده کنین. دیگه در این بخش داریم سیو. سیو یک بار فایل ما رو به یک موقع کامپیوتر به یک نام سیو میکنه. مثلا ما این سیو کردیم، سعی کنید دیگه سیو نمیکنم. مثلا میشه که در ادامه از شما چیزی درج میکنین یا مثلا در صفحه بعدی از این چیزی شما درج میکنین. درست است؟ اما مثلا آمدم در این صفحه کاملا یک صفحه جدید ایجاد میکنم. کنترل امرای انتر. کنترل امرای انتر در ادامه از بر ما صفحه ایجاد میکنم. متوجه شدید؟ مثلا در ادامه از ما یک صفحه دیگه ایجاد کردیم. یا مثلا میم کنترل امرای انتر صفحه 4 شد. در ادامه از ما دیگه صفحه ایجاد کردیم. مثلا نوشته میکنیم
به نام افغانستان. بیالد حالا اگر ما بیم سیو بگیم بالای از اونمو فایل سیو میشه که ما قبلا ذخیره کرده بودیم. گفتیم سیو فایل ما رو یک بار به یک موقع کمتر به یک نام سیو میکنه. ما در سیو حق داریم فایل خود یک بار سیو کنیم. مثلا شما بالا یک ریپورت یعنی بالا یک گزارش کار میکنین یا بالا یک چپتر کار میکنین، شما یک بار فایلتان سیو میکنین. در صورتی که در ادامه از کار میکنین یعنی بالا از کدام تغییراتی وارد میکنین فقط یک بار که شما سیو بکنین بالا از اون فایل سیو میشه که قبلا ذخیره شده. خب مثلا آمدم من در اینجا نوشته میکنم، فکر کن یک ریپورت آمدم من نوشته کنم، آمدم یک ریپورت مثال هستی درست است، آمدم برای این خطم انداختم مثلا ریپورتی یک کارمند مثلا نوشته میگم ریپورتی ریپورت احمد است. اینه می کمی بلد بزرگ میسازیم. یا هم ریپورت احمد است درست است. اینه میم یک بار سیو میگیم، موقعش تعیین میکنیم، تمامی از آدرس های کامپیوتر است یکی از موقعات رو میم انتخاب میکنیم. مثلا روی دسکتاپ کامپیوتر سیو شده به نام ریپورت احمد. در قسمت فایل نیم شما مین برای از این نام میتین که به نام چی سیو شده. مثلا میم به نام ریپورت احمد سیو شده. اینه میم سیو میگیم. ببینید بخش تایتل بار ما و شما معرفی شده میکنیم، چیزی را که ما اوپن میکنیم چیزی را که ما سیو میکنیم برای ما نامش نشان میده. اما این ما وقتی که سیو کنیم اینه که وقتی سیو میگیم دیگه برای ما ذخیره نمیکنه. میشه مثلا این یک ریپورت است، شما کنترل انتر گفتیم صفحه بعدی برای ما ایجاد میکنه. مثلا یک ریپورت دیگه مثلا به نام ریپورت کمال غلط خط میندازیم. اگر این را بیم سیو بگیم بالای از اون فایلی سیو میشه که ما قبلا ذخیره کردیم، از ما ذخیره نمیخوایم. مثلا میشه شما سر یک چپتر کار میکنین یک بار را سیو میکنین، در ادامه از کار میکنین یا بالای از تغییرات وارد میکنین یا ادیت میکنین. وقتی که شما سیو کردین بالای از اون فایلتون سیو میشه که قبلا ذخیره شده است. دیگه در این بخش داریم ما سیو از. در سیو از میتونین شما چندین بار با چندین موقعیت کمتر شما سیو کنین فایلتون. این در این بخش بالای سیو از کلیک میگیم. خب سیو یک بار ذخیره کنیم اما دیگه ذخیره نمیخواد. اما وقتی که ما بالای سیو از میگیم بازم از ما ذخیره میخواد. در کدام موقعیت کمتر میخواینی ذخیره شه. مثلا میگیم روی دسکتاپ کامپیوتر ذخیره شه. خب هر موقعیتی که شما انتخاب میکنین تمامی از این آدرس های کامپیوتر میبشن. با یک نام نمیتونیم فایل خودمون چندین بار سیو کنیم. مثلا سیو نمیشه. در صورت اگر ما برای این تغییرات میتیم، مثلا آمدیم این قرمو تغییرات آوردیم ریزی یک تغییراتی ساده آوردیم. اگر ما بیایم در سیو از میخوایم میره ما به نام ریپورت احمد سیو کنیم. سیکن این ذخیره نشد جدا، بالا از اون فایل ذخیره شد که قبلا ذخیره شد درست است. یعنی به یک نام ما نمیتونیم چندین بار سیو کنیم، از ما سعی کنیم دیگه ذخیره نمیخوایم. اگر شما خواسته باشین به یک نام چندین بار سیو کنین باید از موقعیت زیر شما تغییر بدین، یا نامش تغییر بدین یا اینکه موقعیتش تغییر بدین. میبینیم یک بار به نام ریپورت احمدی سیو شده. ما مثلا میبینیم به نام ریپورت کمال سیو شوی، یا مثلا به نام ریپورت دو سیو شوی. میبینی را سیو میگن. حالا میبینیم به نام ریپورت دو سیو شده. ببینیم دیگه بخش ریپورت احمد ریپورت دو. اگه خواسته باشین به یک نام چندین بار شما ذخیره کنین گفتیم نمیدونیم این کاره. دو صورت شما میتونید اگه خواسته باشین به یک نام باز ذخیره کنین میتونید موقعیت زیر تغییر بدین. مثلا به نام ریپورت دو خود دیگه نمیتونیم ذخیره کنیم، پس میتونید شما موقعیتش تغییر بدین به این نام. مثلا مییم در بخش پیکچر ذخیره شد. بیم دیگه اینجا داریم به اسنای ذخیره کردن ما میتونیم به فایل خود با پسورد اضافه کنیم. مثلا اگه فایل است یا اگه ریپورت است یا اگه گزارش است شما میخواین اگه اسناد است او پسورد داشته باشن.
تا که رو دیگه را استفاده کرده نتونه. به خاطر اضافه کردن پسورد ما میم خب از راه مختلف میتونیم ما استفاده کنیم. در بخش اینفو هم باز ما و شما میم دی بخش خب میم در بخش سیو میم در کجا مثلا روی حسابی کامپیوتر سیو شد. از بخش تولز در بخش داریم ما جنرال آپشن انتخاب میکنیم. میم 3 تا اسپیس مثال پسورد ما 3 تا اسپیس پسورد ما دوباره تکرار میگیم که از پیشتون اشتباه نشده باشه. 3 تا اسپیس 3 تا اسپیس. خب میم موقعش تعیین میکنیم مثلا در کجا روی حساب کامپیوتر به نام چی سیو شود؟ به نام کمال سیو شود. اینه میم ما سیو میگیم. میبینیم میره مشکل اینجاست. مثلا نشته میکنیم بازم یک ریپورت مثال هستی اپلای ریپورت چی؟ کارمندا. خب بیالت مثلا ما یک عنوان دادیم خب میره سیو میگیم. گفتیم در اثنای ازی که ما ذخیره میکنیم میتونیم در فایل خود ما پسورد اضافه کنیم. به خاطر اضافه کردن پسورد ما در بخش تولز در بخش جنرال آپشن پسورد ما تعیین میکنیم. مثلا 4 تا اسپیس میره اوکی. دوباره تکرار بیالت اینه موقعش تعیین میکنیم در کجای کامپیوتر ذخیره شد. مثلا روی دسکتاپ کامپیوتر ذخیره شد به نام امپلای ریپورت. اینه سیو میگیم. حالا میره کلوز کنیم. به نام امپلای ریپورت اینو باز میگیم. از ما پسورد میخواد. پسورد ما چند بود؟ 4 تا اسپیس. اینه اوکی میکنیم. دوباره درج میکنیم 4 تا اسپیس. در دومیش شما میتونید پسورد درج هم نکنین. درست است؟ اگر دومیش ما پسورد درج هم نکنیم مثلا شما یک پسوردش هم میگین دیوش اینه میتونید رید آنلی. اگر رید آنلی رو انتخاب میکنه باز یک شخص میتونه صرف را مطالعه کنه. یعنی برای ازی تغییرات وارد کرده نمیتونه. اگر شما میخواین که هیچ کس برای فایلتون تغییرات وارد کنه نتونه یعنی صرف یک پسورد از پیشتون بخواه شما فقط میین یک پسورد اضافه میکنین. میم دی بخش بالای سیف روی دسکتاپ کامپیوتر در بخش تولز در بخش جنرال آپشن شما صرف بخش اوپنش پسورد بتین. مثلا میم 3 تا اسپیس پسوردش پایینی شما پسورد اضافه نکنیم. مثلا میره سیو میگیم. حالا میبینیم افغانستان فایلش باز میکنیم. از ما سکن صرف یک پسورد میخواد 3 تا اسپیس. از ما دوباره پسورد نخواست یعنی رید آنلی نمیتونیم ما این فایل باز کنیم. خب این بود درس امروز. تا ریکاردی بعدی خدا نگهدار.